معاون سیاسی وزارت امور خارجه امارات اسلامی در واکنش به گفته‌های مقام‌های پاکستانی در مورد خط مرزی دیورند این خط را فرضی عنوان کرده و پاکستان را کوچکتر از دیورند خوانده است. شیر محمد عباس استانکزی در نوار تصویری گفته که این کشور 50 سال بعد از امضا شدن معاهده دیورند میان افغانستان و انگلیس تشکیل شده و افغانستان در این مورد پاکستان را طرف خود نمی‌داند. این در حالی است که چند پیش وزارت امور خارجه امریکا گفته بود که از خط مرزی دیورند به عنوان مرز رسمی میان افغانستان و پاکستان پشتیبانی می‌کند. منیر احمد امیری در این مورد گزارش می‌دهد. دیورند موزل حل نشده میان افغانستان و پاکستان، خط مرزی که هر از گاه سر و صدای مقام‌های دو کشور را بلند کرده و افغانستان و پاکستان را در تقابل قرار داده و منتج به تنش میان این دو کشور شده است. گاه این دو کشور با بیانیه‌های سیاسی و گاه با تفنگ مرمی در این مورد به هم دیگر می‌تازند. افغانستان دیورند را فرضی می‌خواند و پاکستان آن را رسمی می‌داند. به تازگی معاون سیاسی وزارت خارجه امارات اسلامی به این مورد پرداخته و آن را فرضی و تحمیل شده انگلیس بر افغانستان خوانده است. شیر محمد عباس استانکزی در نوار تصویری پاکستان را کوچکتر از دیورند می‌داند. وقتی که خط فرضی دیورند تیر شد، پاکستان در اوج بیخی وجود نداشت. پاکستان 50 سال بعد از او به وجود آمده. پاکستان بسیار جونیور است، خرد است نسبت به خط دیورند. حرف هایی که در واکنش به موضع‌گیری های اخیر مقام های پاکستان در مورد خط دیورند گفته می شود. پیش از این نخست وزیر سرپرست پاکستان فرضی خواندن خط دیورند را از سوی مقام های امارات اسلامی ادعای میانتوهی خوانده بود. دیورند یک خط فرضی است و این مشکل بین ما و پاکستان نیست. این مشکلی بود که انگلیسای وقت این خط تیر کردن و طبق یک تفاهمی که با امیر عبدالرحمن خان و دیورند او وقت کرده بودن. بنان مقامات پاکستانی دی باره هر گپی که میزنه او غیر قابل قبول است. به خاطر اینکه این مربوط از اونها نمیشه، هیچ مربوط از اونها نیست. اینا وارثین از دیورند ریشه تاریخی دارد و سالها می شود که کابل و اسلام آباد روی آن به توافق نرسیدند. به باور آگاهان اما دامن زدن به این مورد در شرایط کنونی سبب تیرگی روابط دو کشور خواهد شد. مرز رسمی میان افغانستان و پاکستان به اسم دیورند سالهاست از مردم افغانستان قربانی میگیرد و این مرز 131 سال توسط حکومت‌های افغانستان احترام شده و از زمان تشکیل پاکستان تا اکنون که 77 سال میگذرد مورد احترام هست و پاکستان در بالای آن اعمال حاکمیت میکند. از لحاظ حقوقی اصطلاحی وجود دارد به عنوان ذلیت یعنی اینکه فرد یا هم گروه کشوری که حق در تحت حاکمیتشان قرار دارد میتوانند در بالای اون حق اعمال حاکمیت داشته باشند. این در حالی است که چند پیش وزارت خارجه امریکا گفته بود که از خط مرزی دیورند به عنوان مرز رسمی افغانستان و پاکستان پشتیبانی میکند.